حضار محترم، هموطنان و دوستان مقاومت در هلند، به همه شما درود میفرستم. از قانونگذاران هلندی، شخصیت‌های سیاسی این کشور و مدافعان حقوق بشر که از مبارزه مردم ایران برای سرنگونی رژیم حمایت می‌کنند و همچنین از گروه هلندی دوستان ایران آزاد سپاسگزارم. فردا 10 دسامبر روز جهانی حقوق بشر است. 75 سال پیش در چنین روزی اعلامیه جهانی حقوق بشر اعلام شد. در این روز تاریخی به رزمندگان آزادی و حقوق بشر در ایران و تمام جهان و به همه اونها که برای دفاع از این ارزش جهان شمول جان و هستی خود را فدا کرده اند یا در حال نبرد هستند درود می‌فرستم. نخستین منشور حقوق بشر در تاریخ جهان به نام ایران شناخته می شود که 538 سال پیش از میلاد توسط کوروش کبیر اعلام شد. اون یک حکمرانی بدون ترس و واهمه برقرار کرد. آوارگان رو به سرزمین‌ها و خانه‌هاشون بازگرداند. اونها رو از یوغ مستبدان آزاد کرد. خستگی‌هاشون رو تسکین داد و به اونها شادی بخشید. امروز اما در کشور ما رژیم اعدام و قتل عام حکومت می کند. همه بندهای اعلامیه جهانی حقوق بشر توسط این رژیم نقض می شود. فقط در ماه نوامبر دست کم 120 نفر رو در زندانهای ایران اعدام کرده. یعنی هر 6 ساعت یک اعدام. شورای ملی مقاومت فاش کرده که بیش از 5000 نفر در زندانهای خامنه‌ای زیر حکم اعدام قرار دارند. در هفته‌های اخیر یک جنگ شوم و مصیبت‌بار در خاورمیانه بالا گرفته. رژیم که خودش بانی این جنگه، با سوء استفاده از توجهات بین المللی به این جنگ، شمار اعدام‌های مخفی و علنی رو جهش داده. از شروع جنگ در 15 مهر تا به حال آخوندها 225 نفر رو در ایران اعدام کردند. اونها همچنین به حلق‌آویز زندانیان سیاسی و قهرمانان قیام‌های سالهای اخیر رو آوردند. در 2 و 4 آذر میلاد زهره‌وند از زندانیان قیام سال 1401 و علی صابر از هواداران مجاهدین خلق، در 7 و 8 آذر 2 زندانی سیاسی، هانی آلبو شهبازی 32 ساله از شادگان و ایوب کریمی از مهاباد، و در 9 آذر کامران رضایی 33 ساله از پیشتازان قیام آبان 98 در شیراز اعدام شدند. درود بر این قهرمانان که تا به آخر ایستادگی و مقاومت کردند. دوستان عزیز، اون چه ماشین عظیم سرکوب رژیم انجام میده یک فهرست طولانیه، از جمله غصب حق حاکمیت مردم و ممانعت از انتخابات آزاد، سلب آزادی مذهبی و عقیدتی، نقض آزادی بیان و اجتماعات و احزاب و همچنین حذف اتحادیه‌های کارگری و هر گونه سندیکا و تشکل صنفی غیر حکومتی. در ایران تحت حاکمیت آخوندها گسترده ترین عرصه نقض حقوق بشر سرکوب دائمی و نهادینه زنانه، از جمله با روا داشتن خشونت و تبعیض، با تحمیل حجاب اجباری و با کشتن دختران به جرم بدحجابی مثل ژینا امینی یا آرمیتا گراوند و بسیاری دختران و زنان مظلوم دیگه. در ایران ملیت‌های ستم زده
و پیروان مذاهب گوناگون هدف سیاست ضد انسانی رژیمند، از جمله با تحمیل ستم مضاعف به ملیت‌های مختلف، کشتار هموطنان بلوچ و کرد و عرب و برقراری نظام گسترده‌ای از اجبارات دینی. در مورد مخالفان سیاسی به ویژه مجاهدین، به جای نقض حقوق بشر، حذف حقوق بشر و حذف هر گونه حقوقی اعمال میشه، مثل قتل عام زندانیان سیاسی در سال 67 و سلب حق دادرسی عادلانه از مخالفان. خونهای اون 1500 نفری که در قیام سال 98 شهید شدند و اون 750 شهید قیام سال 1401 هنوز بر در و دیوار و سنگ فرش خیابان هاست و هرگز سبوعیت این رژیم از یاد نمی رود که با تفنگ های ساچمه‌ای صدها نفر رو نابینا کرد. عفو بین الملل به تازگی با انتشار گزارشی روایت دلخراش از 12 زن، 7 کودک و 26 مرد رو با جزئیات مستند کرده. اونها در قیام سال گذشته با قساوت بی اندازه پاسداران و بازجوها مورد شکنجه و تعرض قرار گرفتند. این گزارش هولناک از تجاوز جنسی، تجاوز گروهی و سایر اشکال خشونت جنسی نسبت به معترضان دستگیر شده شهادت میده که توسط نیروهای اطلاعاتی و امنیتی خامنه‌ای صورت گرفته. همچنین در زمینه سرکوب سیاسی، رژیم به طرزی جنون‌آسا و بیوقفه و با بسیج همه قواش مجاهدین رو هدف قرار داده و میده. در ماه‌های اخیر قضایه جلادان جنجال بزرگی برای محاکمه غیابی 104 تن از مجاهدین به پا کرده. اونها پیشاپیش مضمون آرای محاکمه ساختگی رو هم اعلام کرده و وعده میدن که قاطع و با صلابت خواهد بود. این نمایش بخشی از جیغ‌های رژیم در مقابل گسترش شبکه کانون‌های شورشی، درخشش فعالیت‌ها و عملیات اونها و اطلاع موقعیت مقاومت ایران در ایران و در سراسر جهان است. آخوندها چنان که خودشون میگن از رو آوردن جوانها به مجاهدین ترسیدن. وانگهی همه میدونن که در ماه‌های اخیر جنبش بین المللی پر اعتباری برای محاکمه سران رژیم به جرم جنایت علیه بشریت برپا شده. از جمله تا به حال 124 تن از رهبران پیشین جهان موافقت خودشون رو برای قرار دادن مسئولان قتل عام 30,000 زندانی سیاسی در برابر عدالت و قانون اعلام کردند. حالا آخوندها با درماندگی واکنش نشون میدن. میدونید که رژیم با رسوایی تمام از پذیرش وکلا و حقوقدانان بین المللی مقاومت ایران تفره رفت. از همون ابتدا مسعود با پیشبینی تفره رفتن و جا زدن رژیم گفت وکلای من همانا بیش از 80 میلیون ایرانی در جبهه خلق، به ویژه شورشگران و کانونهای شورشی، جوانان دادخواه بلوچ و عرب و پیشمرگان کرد و نوادگان ستارخان و سردار جنگل و مصدق در سراسر میهن هستند. و میدونید که مسعود بارها تأکید کرده هرگاه یک دادگاه بیطرف بین المللی بر طبق اصول و معیارهای شناخته شده حقوقی و قضایی در کار باشد، ما به رژیم آخوندی میگوییم بفرمایید به دادگاه
خواهش میکنیم به دادگاه بیایید. اما خطاب به آخوندها از همینجا میگویم که اون 10,000 محاکمه چند دقیقه‌ای که در اون نسل بیشماری از مجاهدین رو به چوبه های دار و تیرباران سپردید نتوانست این جنبش را متوقف و نابود کند، چه رسد به این دادگاه های پوشالی. بله، مردم و مقاومت ایران از آزمایش هولناکترین سرکوبگری ها در جهان امروز مصممتر و رزمنده‌تر سر بلند کردند و به طور قطع و یقین رژیم آخوندی را سرنگون می کنند. دوستان گرامی، آخوندها به این دلیل با دست باز به هر جنایتی علیه مردم ایران دست میزنند که از بیعملی دولت‌های غرب اطمینان دارند. راستی مگر این رژیم 70 بار توسط ملل متحد به خاطر نقض حقوق بشر محکوم نشده؟ مگر این رژیم رکورددار اعدام در جهان نیست؟ مگر به قول حقوقدانان و نهادهای مدافع حقوق بشر از جمله عفو بین الملل این رژیم مرتکب جنایت علیه بشریت نشده؟ پس چگونه دولت‌های غرب می‌توانند بر ادامه جنایت‌های این رژیم نسبت به مردم ایران چشم بپوشند؟ رئیسی جلاد شخصاً از ابتدای حکومت آخوندها در شکنجه و اعدام دست داشته. اون به عنوان عضو هیئت مرگ در قتل عام سال 1367 در اعدام هزاران زندانی سیاسی مسئولیت مستقیم داره. اون در قتل عام تظاهر کنندگان در سال 1398 و 1401 نقش فعال داشته. اون و رژیمش باعث شدند که میلیون‌ها ایرانی به خاطر اعدام و شکنجه و زندان ترک وطن نموده و پناهنده بشن. اون کارنامه ای از 4 دهه جنایت مستمر علیه بشریت داره. حالا سخن از اینه که اون میخواد در مجمع جهانی پناهندگان در ژنو شرکت کنه. این لکه ننگی بر دامن ملل متحد و خنجر به حقوق بشر و به سخره گرفتن حق مقدس پناهندگی است. این تشویق به اعدام و شکنجه و تجاوز و تشویق به جنگ افروزی و تروریسم است. او به جای شرکت در این مجمع باید در برابر عدالت قرار بگیرد و باید پاسخگوی 44 سال قتل و کشتار و تجاوز باشد. بله، زمان آن است که سیاست قضا دادن به تمساح که راهنمای عمل سیاست 4 دهه گذشته غرب بوده متوقف بشود. به جای آن دولت‌های غرب باید روابط سیاسی و اقتصادی خودشون رو با این رژیم به توقف شکنجه و اعدام زندانیان و پایان کشتار معترضان مشروط کنند. باید پرونده عظیم نقض حقوق بشر در ایران رو به شورای امنیت ملل متحد ارجاع بدن و باید ترتیبات محاکمه خامنه‌ای، رئیسی و سایر سران این رژیم رو فراهم کنند. دوستان گرامی، جنگ این رژیم با جامعه ایران نقض همه جانبه حقوق بشر است. این جنگ با جنگ افروزی رژیم در منطقه و ناامن کردن جهان با تروریسم و برنامه موشکی و اتمی رابطه مستقیم دارد. جنگ هولناکی که همکنون در منطقه جریان دارد باعث شده چشم جهان به این حقیقت باز بشه که فاشیسم دینی حاکم بر ایران سرمار و منشأ اصلی جنگ و تروریسم در منطقه و تهدید صلح و امنیت جهان است. بنابراین در مقابل آن
ما یک راه حل پیشنهاد میکنیم که در برگیرنده 4 اقدام است. 1. لیست گذاری سپاه پاسداران. 2. فعال کردن مکانیزم ماشه در قطعنامه 2231 شورای امنیت. 3. گذاشتن رژیم در ذیل فصل 7 منشور ملل متحد. و 4. به رسمیت شناختن مبارزه مردم ایران برای سرنگونی این رژیم و نبرد جوانان شورشگر با سپاه پاسداران تروریست. هموطنان گرامی، دوستان عزیز، روز جهانی حقوق بشر روز رسوایی رژیم ولایت فقیه است که دشمنترین دشمن بشریت است. در این حال روز افتخار مردم و مقاومت ایران است که در یک نبرد طولانی در بیش از 4 دهه علیه استبداد مذهبی مقاومت و ایستادگی کردند. در نبرد برای آزادی 120,000 تن از بهترین فرزندان مردم ایران جان خود را فدا کردند، از جمله 30,000 مجاهد و مبارز قتل عام و سربدار شدند. و چنانکه شهید بزرگ حقوق بشر ایران دکتر کاظم رجوی گفته است، این مقاومت تاریخ حقوق بشر ایران را با خون خود نوشته است. شرح بربریت و توحش خمینی و خامنه‌ای و پاسداران آنها نسبت به مردم ایران، نسبت به زنان ایران و نسبت به مبارزان و شورشگران و نسبت به مجاهدین خلق ایران در صدها جلد کتاب هم نمی گنجد. دولت‌های غرب در برابر این همه سفاکی و شقاوت مماشات در پیش گرفتند، اما مقاومت ایران برای احیای حقوق بشر سنگسار شده ایران، جنبش دادخواهی قتل عام شدگان و تمام شهیدان خلق را پیش میبرد که بخشی از نبرد برای سرنگونی رژیم آخوندی توسط کانونهای شورشی و قیام مردم ایران است و قطعاً رویای یک ایران آزاد و جامعه‌ای بدون ترس و اعدام و شکنجه محقق خواهد شد. از همه شما متشکرم.